منم بیت المقدس خانه پاک، منم آن قبله مجروح و غمناک. به دل دارم غمی از بی وفایی، خدایا تا به کی داغ جدایی. منم در بین صهیونی گرفتار، بدون غمگسار و یاور و یار. دلم بشکسته همچون آبگینه، غمی چون کوه دارم در این سینه. منم تنها گرفتار یهودان، به همدردی نمی آید مسلمان. جهان تاریک و ظلم از حد فزون است، درون سینه اقیانوس خون است. فلسطيني أنا اسمي فلسطيني، لقد استثني على كل الميادين، بقصف بارز يسمو على كل العناوين. حروف اسمي تلاحقني تعايشني تغذيني، تبث الناس في روحي وتنبض في شراييني. جبال النهر تعرفني مغامرها وتدريني، بذلت الصرخة الكبرى وقلت لأمتي كوني. صلاح الدين في أعماق يناديني، وكل عروبتي للتحرير تدعوني. سیاهی در سیاهی نقش بسته، ز اعمال یهود ناخجسته. نمی آید صدای غرش شیر، نمی بینم به جز شبهای دلگیر. خدایا عزت دین را فزون کن، ز دلها حب دنیا را برون کن. میان مسلمین وحدت بیفزا، صفا و سطوت و غیرت بیفزا. جهان را پر ز نور دین بگردان، پر از بوی خوش آیین بگردان. بده بیت المقدس را نجاتی، ز چنگال یهود این قوم جانی. ز چنگال یهود این قوم جانی.